از طرف و خودم و گروه روناک سلام عرض میکنم خدمت تمام عزیزان. سلام. هلو. گروه روناک گروه اقوام کل ایرانه، از تمام اقوام عزیز. هدف از تشکیل گروه روناک اینه که تمام اقوام ایران همه با هم اتحاد اقوام ایران رو میرسونه و همه با هم یکی هستیم و شعار ما همش اینه چو ایران نباشد تن من مباد. به افتخار خودتون یه دست قشنگ بزنید. ما کارامون به این صورت تشکیل دادیم در گروه. اجراهامون از تهران قدیم شروع میشه و به سمت شرق ایران، غرب ایران و جنوب ایران به ترتیب و شمال ایران اجرا میشه. اولی کارمون رو از کار سنتی، کار تهران قدیم شروع میکنیم.
کنار ما جان خسته را مرد از برم مرا خسم جان مشو تا فدای تو کنم جان از برم مرا خسم جان مشو تا فدای